سلام و درود خدمت شما اسنوکریای عزیز. به اولین جلسه از دوره آموزش مهارت اسنوکر خیلی خوش اومدین. امیدوارم این وقت ارزشمندی که برای تماشای ویدیوهای آموزشی میذارید براتون مفید و مثمر ثمر باشه. هدفمون این هستش که کاملا اصولی و در عین حال به ساده ترین شکل ممکن اسنوکر رو با همدیگه یاد بگیریم و با کسب مهارت‌های لازم بتونیم از بازی اسنوکر لذت ببریم. تو شروع دوره آموزشیمون میخوایم مهمترین کاری که یک بازیکن اسنوکر باید انجام بده، یعنی یک کیو اکشن خوب و اجرای یک ضربه خوب و بدون نقص رو با همدیگه بررسی کنیم. همیشه توی هر کاری وقتی بدونیم هدفمون چیه و قراره به چه چیزی دست پیدا کنیم، خیلی راحت‌تر میتونیم مطالب رو تحلیل کنیم و هر کاری که لازمه برای رسیدن به اهدافمون انجام بدیم. داخل بازی اسنوکر هم جدا از تمامی تفکرات، تصمیم‌گیری‌ها و استراتژی‌هایی که برای بازی خودمون داریم، در نهایت پیاده سازی و اجرایی کردن اونها است که برای ما مهمه. پس ما باید مهارت خودمون رو در کیو اکشن خوب و اجرای ضربه تقویت کنیم. وقتی صحبت از مهارت میشه، باید بدونیم که کسب هر مهارتی مستلزم یادگیری یک سری تکنیک و اصول برای پیاده سازی اون مهارته. حالا قبل از اینکه بریم سراغ کیو اکشن و اجرای ضربه، من یک مثال از مهارتی میزنم که عمومیت بیشتری داره تا یک مقدار ذهنیتمون نسبت به مطالب و دوره آموزشیمون باز بشه. برای همین به عنوان مثال مهارت رانندگی رو در نظر بگیرید که خب اکثرمون با این مهارت سر و کار داشتیم و این مهارت رو یاد گرفتیم. عزیزانی هم که سن پایینتری دارن دور با این مهارت آشنا هستن و به احتمال زیاد در آینده نزدیک این مهارت رو یاد میگیرن. ما برای یادگیری رانندگی اول از همه باید آیین‌نامه و قوانین رانندگی رو یاد بگیریم و از اونها پیروی کنیم که برای همه راننده‌ها یکسانه. داخل بازی اسنوکر هم ما باید قوانین رشته اسنوکر رو به صورت کامل یاد بگیریم که برای همه بازیکنان یکسانه و از این قوانین پیروی کنیم. گرچه قوانین اسنوکر پیچیدگی خاصی نداره و کاملا واضح و مشخصه، ولی خب بعضا دیده شده حتی تو سطح حرفه‌ای بازیکنانی بودن که با ندونستن نکاتی از قانون توی بازی خودشون دچار مشکلاتی شدن و برعکس بازیکنانی که تسلط کامل بر قوانین داشتن تونستن تو شرایط پیچیده با همون نکته ریز از قانون کلا شرایط بازی رو به نفع خودشون تغییر بدن. پس دونستن قوانین خیلی حائز اهمیته که داخل همین دوره به طور کامل قوانین رو هم با هم دیگه بررسی می‌کنیم. برگردیم به مثال رانندگیمون. ما بعد از اینکه قوانین رو یاد گرفتیم، با یک سری تکنیک و اصول سر و کار داریم که با یادگیری و پیاده سازی اونها عمل رانندگی رو انجام میدیم. از تکنیک‌های پایه‌ای مثل نحوه نشستن پشت صندلی راننده، گرفتن فرمون، به حرکت درآوردن ماشین، شیوه‌ها و روش‌های مختلف حرکتی، زمانبندی تعویض پدال‌ها، شیوه‌ها و روش‌های مختلف برای پارک کردن ماشین و کلی تکنیک دیگه. ما این تکنیک‌ها رو یاد می‌گیریم، کنار هم می‌چینیم، ازشون استفاده می‌کنیم و عمل رانندگی رو انجام میدیم. اما مسئله‌ای که می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم و مسئله اصلی ما است اینه که درسته ما هممون این تکنیک‌ها رو طبق یک سری اصول و استاندارد تعریف شده یاد می‌گیریم، ولی آیا بعد از یادگیری اونها هممون شبیه به هم رانندگی می‌کنیم؟ آیا هممون به یک شیوه و به یک روش از این تکنیک‌ها استفاده می‌کنیم؟ نه. ما هر کدوم با توجه به فیزیک خودمون، با توجه به راحتی خودمون، با توجه به سلیقه خودمون اومدیم این تکنیک‌ها رو برای خودمون شخصی سازی کردیم و داریم به مدل خودمون از اون تکنیک استفاده می‌کنیم. هممون داریم رانندگی می‌کنیم. با رعایت اصول اصلی هر کدوم به شیوه خودمون داریم این کار رو انجام میدیم. داخل اسنوکر هم همینه. ما قراره کلی تکنیک یاد بگیریم. از تکنیک‌های پایه‌ای مثل نحوه ایستادنمون، آماده شدن برای ضربه یا اپروچ کردن، گریپ یا گرفتن چوبمون، شیوه‌ها و روش‌های مختلف پل‌گذاری، کیوینگ کردن، رعایت تایمینگ ضربه و کلی تکنیک دیگه. ما قراره این تکنیک‌ها رو یاد بگیریم، کنار هم بچینیم تا در نهایت به یک کیو اکشن و اجرای ضربه خوب دست پیدا کنیم. ولی قرار نیست که هممون شبیه به هم بازی کنیم. قرار نیست که هممون شبیه به هم و به یک شیوه و روش از این تکنیک‌ها استفاده کنیم. قراره که مدل‌های مختلفش رو روی خودمون تست کنیم تا در نهایت به اون شیوه و روشی که مناسب خودمون دست پیدا کنیم. این مسئله رو همین ابتدای دوره آموزشیمون دارم میگم، چون من خیلی از بازیکنان رو میبینم که دوست دارن شیوه اجرایی تکنیکاشون دقیقاً مشابه بازیکنان مورد علاقهشون داخل تور حرفه‌ای باشه. الگوبرداری از بازیکن‌های بزرگ خیلی کار خوبیه، ولی به شرط اینکه جای درست انجام بشه. ما میتونیم از استراتژی و تصمیم گیری بازیکن‌های بزرگ تو شرایط مختلف بازی الگوبرداری کنیم و از اونها درس بگیریم.
ولی صرفاً اجرای تکنیک و شیوه اجرای تکنیک اونها رو میتونیم روی خودمون تست کنیم. اگر اون شیوه اجرایی روی ما جواب داد که فبها، اون شیوه و روش استفاده قطعاً شیوه خوبیه که اون بازیکن بزرگ داره ازش استفاده میکنه. ولی اگر اون شیوه و روش روی ما جواب نداد، باهاش احساس راحتی نداشتیم، نتونستیم با اون شیوه ارتباط برقرار کنیم، باید یه مقدار خلاق باشیم، نوآور باشیم، شیوه و روش‌های مختلف رو روی خودمون تست کنیم تا در نهایت بتونیم به اون شیوه و روشی که مناسب خودمونه، باهاش احساس راحتی داریم و میتونیم به نحو احسن ازش استفاده بکنیم، اون شیوه رو برای خودمون انتخاب کنیم تا در نهایت با همین شخصی سازی استفاده از تکنیک و شیوا بتونیم به یک کیو اکشن و اجرای ضربه منحصر به فرد برای خودمون برسیم. امیدوارم که تونسته باشم مطلب اصلی رو خدمتتون بگم. از طرفی برای اینکه تایم ویدیو طولانی و خسته کننده نشه، داخل ویدیو آموزشی بعدی به طور کامل در مورد کیو اکشن و اجزای تشکیل دهنده یک کیو اکشن خوب با هم صحبت می‌کنیم. امیدوارم مطالب این جلسه براتون مفید بوده باشه. با من همراه باشید و از اسنوکر لذت ببرید.